مارس 13. روز اول مرگم خوب و بد و خبر کنین جون جدم. خیلی هاشون پستن ولی حلالیت میطلبم و خیلی با ارزش هستن. ممنونم از همه که تا اینجا اومدن با هم واسم کم گذاشتم ولی اومدن پا. همیشه دلم میخواست تو جدا از کارم بشون دل ببندم پرچم و ببرم بالا. حالا که رفتم تنهای زیر خاک ترسینی بمیرم از ذهنم بشم پاک. امشب کرما میان آروم طرفم کاش قبل شما رو بگیرم بغلم. کاش همه چی برمیگشت به عقب جبران میکردم هرچند بی هدفم. آره هر چقدر بلدم جبران میکردم لطفتون رو حداقل. بدی دیدی ببخشا جف سنگینه یه موقع فوشتون دادم و قصدم نی کسای دل نبود عصبی بودم ببخشید کاراتون آدم خب پس قصیه ولی دوست نداشتم مدیون بمونم اصلا دوست نداشتم تنها بمونم ولی چی کار کنم دل بی صاحب من همتون رو بخشید و کنی زحمت رو کم